خواستن از طرف لیلا برای تمام جوانهایی که در ایران عمر خودشون رو از دست دادن، اونهایی که شاید قبرشون نام و نشانم نداره. این از طرف لیلا برای همشونه. در دل یک امپراتوری در حال سقوط، دختری چشم به جهان گشود که سرنوشتش نه در کاخ بلکه در تبعید رقم خورد. لیلا پهلوی، پرنسسی با قلبی شکننده و چشمانی پر از دلتنگی. اما چه شد که این دختر با همه زیبایی و نجابتش تنها و خاموش از دنیا رفت؟ لیلا پهلوی، کوچکترین فرزند محمدرضا شاه پهلوی و شهبانو فرح، در 7 فروردین 1349 در تهران متولد شد. او در زمانی به دنیا آمد که ایران هنوز در اوج ثبات سلطنت پهلوی بود و تصور آینده‌ای بدون پادشاه برای بسیاری غیر ممکن به نظر می رسید. سالهای ابتدایی زندگی لیلا در میان تشریفات سلطنتی و در فضایی امن و مجلل سپری شد. اما در سال 1357 با وقوع انقلاب اسلامی زندگی خاندان سلطنتی به کلی دگرگون شد. لیلا در آن زمان تنها 9 سال داشت. پس از ترک ایران، خانواده سلطنتی مدتی در مراکش، سپس باهاما، مکزیک، پاناما و در نهایت آمریکا ساکن شدند. لیلا بخشی از تحصیلات ابتدایی و متوسطه‌اش را در مدرسه‌ای در نیویورک گذراند. مدرسه‌ای که مخصوص فرزندان خانواده‌های متمول و اشرافی بود. با این حال، غربت و فاصله از ایران همواره سایه سنگینی بر روح او داشت. بعدها برای ادامه تحصیل وارد دانشگاه براون شد که یکی از معتبرترین دانشگاه ایالات متحده بود. او در رشته ادبیات تطبیقی تحصیل کرد و به زبانهای انگلیسی و فرانسه مسلط بود. با وجود زندگی در میان نخبگان و داشتن ظاهری شاد و اجتماعی، درون لیلا پر از آشفتگی و دردهای پنهان بود. او دختری حساس، عمیق و بسیار وابسته به پدرش محمدرضا شاه بود. مرگ پدر در سال 1359 ضربه روحی سنگینی بر او وارد کرد. لیلا که در آن زمان تنها 10 سال داشت، افسردگی شدیدی را تجربه کرد که با گذشت زمان بهبود پیدا نکرد. دوستان نزدیک و خانواده می گفتند که لیلا از فقدان، دوری از وطن و ناتوانی در پذیرفتن زندگی در تبعید به شدت رنج می برد. او احساس می کرد هویتش میان 2 دنیا گم شده. نه کاملا ایرانی بود، نه به دنیای غرب تعلق داشت. در سالهای بعد مدتی به عنوان مدل برای طراح مشهور والنتینو کار کرد. حضورش در دنیای مد با زیبایی طبیعی و وقار سلطنتیش توجه رسانه‌ها را به خود جلب کرد. اما او هیچگاه این مسیر را ادامه نداد. افسردگی شدید، بیخوابی مزمن و مصرف داروهای آرامبخش و خواب‌آور بخشی از زندگی روزمره او شد. با وجود تلاش خانواده برای کمک، از جمله شهبانو فرح که همیشه نگران حال دخترش بود، لیلا از درون با غمی عمیق می‌جنگید. غمی که از کودکی تا بزرگسالی با او همراه بود. و اما در 20 خرداد 1380 پیکر بیجان لیلا پهلوی در اتاق هتل لئونارد لندن پیدا شد. پزشکی قانونی علت مرگ او را مصرف بیش از حد داروی خواب‌آور اعلام کرد. لیلا در زمان مرگ تنها 31 سال داشت.
پیکر پاک او در گورستان معروف پاسی در حومه پاریس کنار مزار بسیاری از هنرمندان، فیلسوفان و چهره‌های فرهنگی به خاک سپرده شد. مراسم خاکسپاری او با حضور خانواده، دوستان نزدیک و برخی از ایرانیان مقیم خارج از کشور برگزار شد. مراسمی پر از اشک، سکوت و اندوه. درگذشت لیلا بازتاب وسیعی در رسانه‌ها و در میان جامعه ایرانیان خارج از کشور داشت. بسیاری او را نماد غم نسل تبعیدی و قربانی بی‌صدای تاریخ معاصر ایران نامیدند. دختری که اگر در شرایط عادی و در وطنش زندگی می‌کرد، شاید مسیر زندگیش به گونه‌ای دیگر رقم می‌خورد.